و باز از آشیانه پر گشودیم تا دیدار مسافری باز آمده از آنجا و دیدار آغاز شد درست همینجا. زینب حیدریان هستم، 28 سالمه، ساکن شهر قم. تحصیلات دانشگاهی معماریه ولی شغل اصلی من الان مدیریت فروشه. حکایت رود روایت رفتن است از جاده خاک تا خانه دریا و در این میان ما نه خاکیم نه جاده، رودیم که دریا می شویم. و امشب زیر آسمان بیدار خدا بر این پرورد خاک هوشیار مهمانیم به روایت بانویی از دیار پاک دامن قم. ولی نمیدونم چی شد. یک لحظه بچه غیب شد. کفش یه طرف داره میره، روسری یه طرف داره میره. هیچی از این بچه من پیدا نبود خدا وکیلی. هیچی نمیفهمیدم و جیغی که میزدم من کدوم سمت بخوام برم سراغش. سرکار خانم زینب حیدریان، چه اتفاقی افتاد؟ اتفاقی که افتاد برای من برمیگرده به 19 سال پیش، تقریبا زمان سال 81 فکر کنم 82 میشه. من 9 سالم بود. برنامه سفری که ما داشتیم به شیراز بود برای عمل چشم دخترمه. ولی خب چون تایم بهار بود، حالا من دقیقاً یادم نمیاد کدوم فصل بود، چون تعطیلات بود ما گفتیم یه سفر اصفهان بریم بعد بریم شیراز. یه سفر گذری شد به اصفهان. آره دقیقاً. خب که رفتیم اونجا و یه 5-6 روزی ما اونجا بودیم. ولی خب طبق روالی که حالا میری مسافرت میری میگردی و اینا، یه روزش ما رفتیم زاینده رود. 3 تا خانواده بودیم. خانواده خودمون بود، خانواده عمه اینا و خانواده دوستشون. دوست عمه. دوست عمه. بله. بعد به جوری بود که ما یعنی من مثلا با دخترها با هم بودیم. داشتیم قدم میزدیم تو 33 پل. حالا اون زمانم خیلی آب اونجا زیاد بود دیگه. تو ذهن خودم اینه که من کفشام تو دستم بود و اومدم لحظه ای که کفشم رو پام کنم اصلا سر خوردم رفتم داخل آب. لحظه ای که قرار بود این اتفاق بیفته انگار از قبل یه چیزی به من الهام شد که تو الان میفتی تو آب و متوجه شدم، ولی خب دیگه نمیتونستم کاری کنم. از اینجا شروع شد که من خودم رو بالای آب دیدم. همون لحظه اول. بالای آب یعنی چی؟ یعنی دقیقاً پله های 33 پل رو دیدین که چند تا پله داره؟ هر دهنه اون پایین پله میخوره به سمت آب. آره، اونا کلاً روش آب گرفته بود دیگه، پله ها یعنی مشخص نبود. من اون بالا بودم. پس سطح آب خیلی بالا بوده. خیلی بالا بود. پرآب بوده و خیلی پرآب. من بالا بودم، فقط لحظه اولی که من اینجوری بودم یک لحظه تصویر یکی رو دیدم توی آب همینجوری، بعد اومدم برگردم پشت سرم مثلا به بابام بگم. این لحظه اول همیشه برای من دقیق ترش مهمتره. شما دارید قدم میزنید با دوستانتون، چند تا 2-3 تا دختر خانم هستید، درسته؟ بعد احساس کردید که پرت شدید توی آب یا نه هیچ احساسی نداشت؟ نه، متوجه نشدید که پرت شدید تو آب؟ قبلش یه حسی به هم گفت که قراره این اتفاق بیفته. ولی اون لحظه‌ای که توی آب افتاده بودم من متوجه نشدم، چون من یه تصویری رو دیدم که یکی توی آب داره دست و پا میزنه،
یعنی دست و پای اونجوری نه، که دیدم مثلا یه جسمی افتاد توی آب اینجوری. ولی برگشتم که به بابام بگم که این چقدر شبیه منه. آها، پس همین. شما اصلا متوجه سقوط تو آب نه، نشدین. نه. فقط یه حسی به شما گفت میخواد چون این اتفاقی بیفته. آره. داشتید به این حس فکر میکردید، دیدید یکی افتاده تو آب. دقیقاً. و چقدر هم شبیه همه. چقدر این شبیه من افتاده تو آره. آب. این کیه تو آب افتاده دست و پا؟ مثلا نگاش میکردم، بعد اصلا خیلی تعجب آور داشتم نگاه میکردم. بعد برگشتم عقب دور زدم، دیدم همه هستن، ولی خب دقت که کردم تو خدای اون چرا شبیه منه الان؟ چرا ما انقدر شباهت به هم داریم؟ بعد یه لحظه اینجوری برگشتم که به بابام بگم که مثلا اینو نگاه کن چقدر شبیه منه. دیدم بابام دستشو گذاشته روی سرش، داره لباشو گاز میگیره، یعنی با خیلی مثلا با عصبانیت. گفت بابا دست گوشه بود رو سرت داد میزدی، دستت رو سرت بود. گفتم آره بابا دستم رو سرم بود. بابا داشتی این ورانور میزدی، چه کار میکردی؟ همه اینا رو داشت این بچه دیده بود، ولی من باور نداشتم. گفتم شاید مثلا اون لحظه که آوردم بچه رو بالا دیده این برنامه رو، ولی نه، این بچه زیرا اصلا پیدا نبود که منو ببینه. اگه پیدا بود که به قواس میگفتم آقا اونام بچه من، اونام داده اونجاست بچه منه. این صحنه رو که دیدم دوباره برگشتم نگاه کردم، یه نگاه به خودم کردم که خود منم، چون هرچی به بابام مثلا صداش کردم منو ندید. بعد از اونجا یعنی پدر به شما نگاه نمی‌کرد، به اونی که افتاده تو آب نگاه میکنه. یعنی خیلی به هم چسبیده بودیم، اینجوری بگم. یعنی من کلا برگشتم تو صورتش، منو ندید. شما چسبیده به پدر بودین. واسه همینی که میگه دست تو دست من بود. پدرم اینو میگه، ولی من تصویری که دارم اینه که من اومدم اون لحظه کفش بپوشم که سر خوردم. روز قبلش دخترم من یه روسری خریده بود، خیلی دوستش داشت. بعد من اصلا انقدر نمیدونم چرا هیچ میگم مریم بده امروز من سر کنم، میخوایم بریم بیرون. اصلا نمیدونم چرا امروز دوست دارم روسری تو رو سر کنم، خوشم اومده ازش. پلنگی از این ریش دارام بود حتی. بعد گفت نه. گفتم چرا، بده دیگه. یعنی با زور گرفتم، من سرش کردم اون روسریو. به خودم که اومدم مثلا برگشتم دیدم اون روسری هم روسری دخترمه منه که داره مثلا روی آب میره. این که روسری مریمه، چرا اونجاست؟ بعد دوباره حالا این برتر که دیدم کفشام داره این سمتی میره، گفتم که کفشم هم که این بره، پس خودم. میشه اینطور نتیجه گرفت که این نتیجه رو شما آیا تو این سالها گرفتید یا نه؟ که اصلا من با اون جسم نرفتم تو آب، من موندم جسم رفت. دقیقاً همینه. قبل از اینکه جسم من بیاد من متوجه شدم، یعنی من وایساده بودم و چون متوجه شدم همراهش نرفتم. اصلا هیچ نه دردی نه هیچ حس بدی هیچی نداشتم. اینکه بگم خفگی بود و اذیت شدم و اینا، نه که بگم اذیتی داشت برام، نه هیچی نداشت. خیلی راحت، خیلی روان. تجربه‌گران متعدد در گزارش‌های متعددی که بنده دریافت کردم از اونها میگن که نه همه اونها بلکه بسیاری از اونها در سوانح اصلا همراهی نمی‌کنن بدن رو، چون از قبل میدونن که این اتفاق میخواد بیفته. علت این هست که برای اصل انسان، نه جسم انسان نه مغز، برای اصل انسان من پرهیز میکنم اسم بذارم، نمیگم روح، نمیگم نفس، نمیگم قالب برزخی، هیچی. اون اصل زمان مطرح نیست و فراتر از زمان رو اطلاع داره به علتهایی که الان مقال و مجال نداریم بگیم. به این علت همراهی نمیکنه. بدنی رو که میخواد سقوط کنه از روی یک داربست، کسی که روی داربست کار میکنه بدن در حال سقوط رو همراهی نمیکنه. کسی که میخواد پرتاب بشه، کسی که میخواد توی آب بیفته، کسی که میخواد تصادف کنه با موتور میمونه و اون بدن میره. این موارد متعدد بوده. کسی که در یک پراید به سمت فرودگاه امام میرفتن، به هر حال بدن رو همراهی نمیکنه. کسی که زیر ماشین سنگین میخواست بره شاخ به شاخ، لحظه می ایسته و بدن حرکت میکنه و جا میمونه، در واقع همراهی نمیکنه. مورد شما به گمان بنده دقیقاً منطبق بر همین گزارش هست. خب آره، یعنی بدون هیچ دردی، یعنی اینکه مثلا بگی خفه بشی، نه. اینکه بخوای اذیت شی، نه. حتی یادم اون موقع ما داشتیم راه میرفتیم، آب زاینده رود خیلی کثیف بود.
یعنی گل‌آلود بود. اصلا کلا انگار داشتن لایه کوبی میکردن. لایه روبی چیه؟ اونو انجام میدادن. خیلی کثیف بود. ما نمیدیدیم. کف آب دیده نمیشه. اصلا نمیدیدیم. ولی لحظه‌ای که این اتفاق برای من افتاد، من قشنگ جسم من که افتاده بود توی آب، خب خیلی اتفاقای قشنگی افتاد. اینکه اون لحظه من وایساده بودم، داشتم نگاه میکردم، بعد به همم مشرف بودم. یعنی هر کی هر کاری میکرد من داشتم میدیدم. بعد یه اتفاق دیگه که افتاد اونجا، یه قایقی سریع گذاشتن که غریق نژادا اومدن داخلش که بیان منو پیدا کنن تا متوجه این اتفاق افتادم. یه 3-4 تا آقا بودن که حالا تصویراشون کم و بیش تو ذهنمه، ولی یه آقای توپل. بعد من تو اون قایقه بودم، یعنی کنار اونا نشسته بودم. قایقی که اومدن نجات بدن چند نفر توش هست؟ فکر میکنم 3-4 نفر بودن. 3-4 نفر به علاوه زینب خانمی که دیده نمیشه. آره من کنارشون بودم. بعد اینا تا یکم، خب من خیلی رفته بودم. آب جوری بود که منو کلا برده بود خیلی دور. چون تایمی که من زیر آب بودم تقریبا 3 ساعت شد. تو اون قایق وقتی رفتن وایسادن، بعد پریدن داخل آب که مثلا ببینن من کجام و اینا. یه ذره شنا کردن، پیدام نکردن. من اون پایین انقدر تقلا می‌زدم. بعد یادمه که دختر داییم کلاس شنا میرفت، به من میگفت بیا بریم. گفتم من نمیام. گفتم میری اونجا چی یاد میگیری مگه؟ گفت بابا مثلا الان اولش یاد گرفتیم اگه خواستیم از زیر آب بیایم بالا، دستامون رو اینجوری بزنیم بیایم بالا. بعد من اون لحظه اومده بود تو ذهنم. بعد من همین کار رو انجام دادم. برای چند ثانیه دستم رو آورده بودم بالای آب، دوباره رفتم پایین که پدرم دیده بود. وقتی دیدن دست منو اومدن سمت اون دست، ولی خب من داشتم تکون می‌خوردم این طرف و اون طرف دیگه. که مثلا میگفت مامان مثلا تو بیهوش بودی، گریه کردی، صدا کردی، بابا این کارو کرد، عمه اینجوری بود، اون اینجوری بود، مثلا همه رو میگفت. یا زیر آب یاد فلان چیز افتادم، یا اینطور و اونطور این حرکت ها انجام دادم. خب برای من خیلی سخت بود. حالا یه ذرم میخواستم باور کنم، یه ذرم شاید به خاطر که سنش کم بود، 9 سال 10 ساله بود، باور نکردم. یه ذره برام سخت بود. بعد اونا افتادن توی آب، هرچی گشتم منو پیدا نکردم. وقتی اومدم بالا، یه آقای توپلی بود، برگشت به اون یکی گفتش که نمیشه دیگه جلوتر از این بریم، دیگه نمیشه پیداش کنیم. حتی من بهش داشتم گفتم بابا من اینهاشم، دقیقاً دستتون رو دراز کنین، من کنار قایقم. به کی میگفتی؟ به اون 3 نفر داشتم میگفتم. شما تو قایق نشسته بودید همراهشون. تجربه‌گران نزدیک به مرگ در مواردی که غرق در آب رو تجربه کردن گزارش میکنن که به طور همزمان زیر آب و بیرون آب در ارتفاعی بالاتر از سطح آب رو همزمان ادراک میکردن، مشاهده میکردن و کسانی که برای نجات اونها اقدام میکردند رو کاملا درک میکردن و فعالیت‌های اونها رو میدیدند و گفتار اونها رو میشنیدند. خانم ماریسی نیل جراح ارتوپدی هست که فارغ التحصیل هست از دانشگاه UCLA در یک سانحه قایقرانی در شیلی در یکی از رودخانه‌ها غرق میشن. مشاهدات ایشون و ادراکاتی که داشتن شبیه هست به ادراکات خانم زینب حیدریان و آقای امید چهره‌گشا در فصل 2 زندگی پس از زندگی که همه اینها مشترکاً اعلام میکنن هم زیر آب و هم بالای آب همزمان اینها رو من درک میکردم. اضافه میکنم تجربه خانم فاطمه سجادی در هرات افغانستان، در همه نقاط دنیا. اگر شما در حال نجات کسی از غرق در آب هستید، به احتمال بسیار بسیار قوی خود او در ارتفاعی بالاتر شاهد و ناظر بر تلاش شما هست. حالا این قایق به کنار که خیلی باشون داشتم حرف میزدم و حتی میشنیدم که چی دارم میگن. گفتن که حتی برگشتم به همدیگه میگفتن که مگه ندیدی هفته پیش پسر فلانی که خودش غریق نژاد بود اینجا رفت دیگه جنازه‌ش هم برنگشت، بس دیگه جلوتر از این بریم ما هم گیر میافتیم.
اون دیگه جنازش رفت، اگه آب برگردون که برگردون، اگر نه که دیگه رفت، بریم به خانواده‌اش همینو بگیم. که من هی میگفتم من همینجام، اصلا کنار قایقم، دستتون رو دراز کنین من راحت میتونین منو بگیرین. خب مگه شما که تو قایق بودین زیر آب گلالود رو میدیدین؟ برای من گلالود نبود، برای من کاملا زلال بود، کاملا شفاف بود. یعنی من هر در چی عین که گلالود آره. بودن، یعنی میدونستید میدیدید گلالوده ولی زیر آب میدیدین؟ اون یا نه لحظه اصلا زلال میدیدین؟ نه، من زلال میدیدم، اصلا گلالود نمیدیدم. تا قبل از اینکه بیفتید؟ آره. قبل از این واقعا هیچی پیدا نبود. گل مطلق. دقیقاً هیچی پیدا ولی نبود. از بدن که خارج شدی زلاله. یعنی اون پایین من داشتم لذت می‌بردم، 9 سالم هم بود دیگه، بچه زیر بودم. آب لذت می‌برد. آره، بعد انقدر قشنگ برای خودم داشتم بازی می‌کردم. یعنی مثلا دیدین این لجنا و این، بعد یه دنیایی بود که انگار تو آکواریومی، همچین حسی بود. خب از این زینب داخل قایق فعلا گذر کنیم، برمیگردیم بهش. و اون زینب کنار پدر، اون رو هم فعلا بذاریم. زینب زیر آب چی داره می‌بینه؟ حرفای تازه میشنویم الان. شما میگید موزیک قشنگه. خیلی چیزای قشنگی، یعنی اینکه انقدر تمیز داشتم کلا کف زایندرون رو میدیدم. اگر میخواستم شاید میتونستم زیر آب رو هم ببینم، ولی بیشتر نگاهم سمت بالا بود و بیشتر حواسم طرف اتفاقاتی بود که در بیرون داشت میافتاد. فاصله طولانی بود که قشنگ داشتم شفاف میدیدم همه چی. مثلا 2-3 متر، 5-6 متر، شاید هم بیشتر، 100 متر. حالا بینش آره دیگه میشه گفت من میدیدم جوری که الان بهتون بگم. حالا من نگاه زیاد داشتم. من دنبال چی هستم؟ ببینید بنده بچه به لطف خدا بچه رودخونه هستم. منزل من دوران کودکی کنار زلالترین رود ایران بوده. درست. بنابراین زیرابی توی رود زلال زیاد رفتم. با این وجود توی اون رودی که مثل اشک چشمه از زلالی، شما نمیتونید، زیرابی هم که میری نمیتونید 10 متر اونورتر رو ببینید. من میخوام بدونم اون نگاهی که شما اونجا داشتید زیر اون آب گلالود، درسته که زلال میدیدین ولی در حد یک نگاه طبیعی بوده، مثلا 7-8 متر رو میدیدین، بقیهش دیگه سبز و دیده ناشدنیه، یا اینکه نه فراتر از نگاه معمولی، چشم معمول و زلال معموله؟ نه مثلا اصلا 50 متر، 100 متر. نگاهش طبیعی نبود. اینی که بخوام بگم مثلا من الان اینجام 10 متر اون طرفتر رو میتونم ببینم با چشمم، نه، یه چیز غیر طبیعی بود برام. اون لحظه حسی که داشتم. ولی خب چیزی بود که رو حساب بچگی که داشتم لذت می‌بردم. یعنی اصلا انگار نه انگار من تو آب افتادم. پس کلمه زلال اصلا اینجا زلال کمه واسه این آره نگاه دقیقا. شما. اصلا کلمه نادرستی، یه چیزی فراتر از زلاله. که همینجور داشتم زیر آب مثلا بر خودم بازی می‌کردم، لذت می‌بردم. من از بالا، یعنی از دورتر، جوری که کل زاینده رود رو داشتم می‌دیدم، داشتم نگاه می‌کردم به همه چی. بالاتر از سطح شهر هستن. آره. یعنی یه چیزی که انگار که مثلا از این دوربینای هلیشات الان هست میگیرن میره بالا تا ارتفاع زیاد، دور تا دور رو میگیره، من اونجوری بودم. قشنگ داشتم کامل، یعنی بعد زلال و شفاف میدیدم، گلالود نمیدیدم. خودمم میدیدم که کجا زیر آبه. آره، که دارم مثلا چه جوری دارم میرم، چه اتفاقی داره برام میفته. مثلا همون روسری و کفشی که گفتم داره میره برای خودش، همه اونا رو من میدیدم. روسری هم میبینم از اون ارتفاع. از اون ارتفاع. کفش. آره دقیقاً. ما الان 4 تا زینب خانم داریم. کنار پایه پل، کنار پدر. درون قایق افرادی که اومدن برای نجات و داره با اونا گفت و شنود، یعنی میشنوه و میگه. و بالاتر از زاینده رود مشرف کل رود و یک دونه هم زیراب که داره بازی میکنه، که البته من نپرسیدم چه بازی یعنی چی؟ یعنی لذت برد. مثلا چی بگم، با همین اصلا یه چیزی بود که یه نوع ماهی‌هایی، یه نوع گلایی، اصلا یه اتفاقایی میافتاد، چیز جالب میدیدی که با اونا سرگرم بودی. یه آکواریوم رو شما در نظر بگیرین که خودتون تزیینش میکنین، هر چی که دوست دارین میذارین داخلش، زیباش میکنین، خوشگلش میکنین، همچین چیزی. مثلا این اتفاقه بود، یعنی خیلی خوشگل، چیزی که اصلا برای من یه ترسی من نداشتم بگم که من دارم غرق میشم و بخوام بترسم از این ماجرا. هیچ ترسی من نداشتم. من اصلا نگران حال پدر مادرم هم نبودم،
چرا؟ شاید مثلا لحظه‌ای که کنارش داشتم میدیدم حالش رو یه نگاه میکردم تعجب میکردم، میگفتم من که حالم خوبه، چرا اینا دارن اینجوری بی‌تابی میکنن؟ مامان من که اصلا حالش بد شده بود، کلا از حال رفته بود. اون زینبی که بالا مشرف کل زاینده رود هست، خانواده رو میدید؟ آره. مادر چه میکنه، عمه؟ خب اینا چیکار میکردن؟ تصویر خیلی کمی ازشون دارم، ولی تصویر بیشتر من پدرمه. مادرم که کلا از حال رفته بود، بیشتر پدرم تو ذهنمه، چون کنارش بودم. یعنی حرکاتش از اول تا آخر دستش بالای سرش بود، قلف کرده بود روی سرش و داشت همینجوری لباشو گاز میگرفت، کبود شده بود. اومدم مثلا بچرخم به خانواده‌ام بگم که نگاه کنین ببینین اونها چقدر شبیه منه، اون روسریه، اون کفشه، اصلا خود اونی که تو چقدر شبیه منه. دیدم که مثلا بابام اینجوری دستشو گذاشته روی سرش، داره لبشو گاز میگیره، خیلی بد. فقط میگفت خدایا امانتی که بهم دادی و نتونستم درست نگهش دارم. تو ذهنش یا با لب؟ نه تو ذهنش. تو ذهنش؟ آره. این چیزا رو من اصلا بهشون فکر نمی کردم. وقتی که این برنامه باهاش آشنا شدم یه ذره خودم رو بیشتر چیز کردم، یواش آره تو ذهنم برام شاید خیلی اتفاقا رو من یادم رفته، چون من نمیتونستم برای کسی تعریف کنم. یعنی تعریف میکردم برای کسی، مثلا میشستیم برای خانواده میگفتیم، تایید میکردن حرفای منو، ولی باورشون نمیشد، میگفتن ما برات گفتیم. تایید چی؟ تایید کاری که تو حاشیه رود انجام میدادن؟ اتفاقایی که افتاده بود، مثلا میگفتم کفشم اینجوری، رو سرم اینجوری، میگفتن ما اینا رو برات گفتیم. خب اون چیزی که تو ذهن پدر میگذره چی؟ بعدها که اتفاقاتی براشون افتاد اینا رو تایید میکردن، ولی باورم نداشتن. ولی بعدها یه سری اتفاقا افتاد، مثلا مادر من خودش یه تجربه گر شد، یه اتفاقی براش افتاد، بعد باورش شد که من دارم درست میگم. حالا بذارین از این نگاه ها نگذریم، بعد من اینا رو براتون میگم چون یادم میره. من یه نگاه دیگه هم داشتم توی زاینده رود. توی سیاسپل اگر دیده باشین بالای پل که هست جا برای نشستن داره. بله. من داخل آب که بودم یه صدای آواز شنیدم. این صدای آواز خیلی برام جالب بود. یه پسر جوونی نشسته بود لب همین پلا، داشت نگاه میکرد به آب و برای خودش آواز میخوند. من تو ذهنم هستش که ایشون داشت گیتار میزد، نمیدونم حالا، ولی خب میگن نه فقط آواز بوده. حتی من تصویر ایشون کاملا تو ذهنمه. یه موقع‌هایی هم من مثلا خواب اون موقع رو ببینم ایشون میاد تو ذهنم. این شد که همینجوری من یعنی یه نگاه من کنار این آقا پسر رفت. غیر از اونایی که داشتم. 4 زینب، آره. یه زینب کنار ایشون. کنار ایشون رفت. 5 تا. موجود برزخی رو این جهات مادی محدودش نمیکنه. اینا مال جسمه که میگیم شمال، جنوب، شرق، غرب. وقتی از این جسم خارج شدیم دیگه جهات هم معنا نداره. از هر جهت همزمان میتونه از تمام جهات مطلب رو ببینه. و عرض کردم خاطر اینه که موجود برزخی مکان نداره، مکان رو محدود نمیکنه که بگیم اینجا که از جای دیگه نیست. در آن واحد میتونه تو آسمان باشه. این سعی وجودی چون مکان مال دنیاست، مال ماده. فرض اینه که این از لامکان داره نگاه میکنه، از خارج از مکان داره نگاه میکنه، این مکان تو مشتشه. ایشون متوجه نشده بود که چه اتفاقی افتاده، تو افکار خودش بود. یعنی داشت مثلا برای خودش آواز. آره تو حس خودش بود. یک لحظه که مثلا پدر منو از اونجا دید، با همون لباسی که داشت اومد شیرجه زد داخل آب و اون اومد منو مثلا نجات داد که آورد منو بیرون. آب گلالود. آره اون منو پیدا کرد. میدونین چه جوری؟ یعنی اینکه من انگار بهش گفته بودن که زینب اونجاست، تو مستقیم برو برش دار بیا. مستقیم شیرجه زد به همون. آره دقیقاً. هیچ تقلای دیگه ای هم نکرده، اینکه بگم بچرخه. آره انگار بهش گفته بودم مثلا دقیقاً زینب اونجاست، این افتاد اینجوری توی آب، اومد منو برداشت و اومد بیرون با یک حرکت. دقیقاً. یه نکته
جالب من متوجه شدم توی فرمایش‌های شما که زینب مرتفع ترین زینب که مشرف به زاینده رود هست، اون زینب زیر آب رو میدید، حتی کفش کجاست، روسری کجاست. بسیار خوب. پس یکی از این زینب‌ها داره اون زینب زیر آب رو میبینه. آیا اینو میتونیم جاهای دیگه هم نمونهش رو پیدا کنیم؟ یعنی بین این 5 تا زینب یکی دیگه هم از اینا باشه که اون یکی رو ببینه؟ من ثابت بودم. یعنی اینکه من اگر اینجا بودم که توی قایقم نشسته بودم و میدیدم، ولی اینکه کامل خودم رو ببینم و نه. آها. یعنی اون زینب درون قایق توسط 4-5 تا زینب دیگه دیده نمیشد. درست. زینب کنار پل دیده نمیشد، زینب بالا دیده نمیشد. همینطوره؟ درسته. تنها زینبی که توسط همه زینب‌ها دیده میشد زینب جسم بود. بله. خب حالا زینب زیر آب در این حال که مشغول اون آکواریوم بسیار زیبا هست و تو اون جذبه و لذت و بازی هست، آیا بیرون از آب میبینه بالای آب چه خبره؟ از زیر آب میبینه که کنار رودخونه چه خبره؟ یا نه پدر و مادر کنار رودخونه چه میکنند و فقط اون زینبای بیرونی میبینن؟ نه بیرونی ها. چون داخل آب من کلا سرگرم بازی تو آب شده بودم. آها. پس اون زینب زیر آب مشغول فقط دنیای زیر آبه. چون یه اتفاق دیگه ای که افتاد این بود که برمیگرد اصلا بگمم صحنه‌تون رو که اومدم همون اولش هم دیدم، یاد همون لحظه افتادم. دقیقا من زیر آب که داشتم بازی میکردم، خب این چیزها رو من متوجه نمیشم نسبت به سنی که اون موقع داشتم، اصلا نمیدونستم چی ان. فقط این که من اون لحظه دنبال این بودم که بهم خوش بگذره. بعد هر سمتی میرفتم، همینجوری که داشتم برای خودم اونجا مثلا میچرخیدم و میرفتم زیر آب. قبل از همه این اتفاقا، یعنی قبل از اینی که اون آقا پسر بیفته بیاد داخل آب منو نجات بده، من دقیقاً داشتم میرفتم، یه مسیری رو رفتم، بعد یه نور سبزی رو دیدم، رفتم سمت اون نوره که دیدم یه راه سبزه. یه راه سبزی باز شده بود زیر آب رو به بالا. دقیقاً میتونم بگم جسم من که زیر آب بود سمت راست من میشد. یک راه سبز نورانی زیر آب. آب. زیر آب بود. جوری که خیلی کنجکاو شدم. راه سبز رو بهتر تصویر کنید؟ یعنی کف رودخونه نور سبزه یا مثلا یک نه سبزه؟ یه گوشه بود، یه چیزی بود که یه حالت راه، فقط مثلا دیدین یه آسفالت یه طرفه. آها. اینجوری. پس یک سطح سبز. آره دقیقاً. جنسش نوره؟ نوری که نمیتونم بگم چه سبزی، چون سبزش یه سبز خاص بود. اصلا نمیشه بگم مثلا حالا نسبت به طیف رنگی‌های سبزی که داریم. تو طیف‌های سبز ما نیست؟ مشابه نداره؟ نه. یه سبز خیلی آروم. یه سبز فراسبز. آره دقیقاً. یه همچین راهی بود. من رفتم، بعد دقیقاً خوردم به یه در مستطیل شکل چوبی. ما الان زیر آب زاینده رود هستیم، یک مسیر سبز از نور داریم مسطح. این منتهی میشه به یک در بسته چوبی بود، از این چوبیای قدیمی که کلون داره. بله. دقیقاً خیلی کنجکاوی در بردم، مثلا همینجوری که میرفتم این راه رو گرفتم رفتم، بعد اینا زیر آب بود، یعنی اصلا سطح بالای آب نبود، دقیقاً زیر آب بود. آره. و میدونستید که این درم زیر آبه؟ دقیقاً درم زیر آب بود. بعد من همینجوری رفتم رسیدم به اون دره، خب دره بسته بود، من رو حساب همون بچه‌گری که خودم داشتم و اینا شروع کردم دره رو زدن. خب به تجسم من کمک کنید. من یه زینبی رو دارم مجسم، تا قبل از این مجسم میکردم که خب اون آب داره میبره، یه جسمه، بنابراین تو حالت افقی هست، حالا یا تاقباز یا دمر داره آب داره میبره افقی. ولی الان یه زینبی رو دارم متوجه میشم که ایستاده داره در میزنه. پس اون زینبی که زیر آب داره بازی میکنه اصلا مجزا منفک از اون جسمه، زینب جسمانیه. دقیقاً. اصلا انگار یه آدمی که داره زیر آب راه میره. فکر کنید یا مثلا میره. آره. کاری هم به اون زینب جسمانی نداره. پس اون زینبی که تو قایق میگی که من اینجام، داره به این جسم میگه، نه به اون زینب رونده. اونی هم که اون بالاست داره این زینب جسم رو میبینه، اونی هم که پیش پل زینب جسم، همه دارن زینب جسم رو میبینن. این بیرونی ها زینب ایستاده رونده ای نمیبینن. نه اصلا.
بله. من رفتم شروع کردم در رو زدم. بعد همینجور داشتم در رو میزدم، تنها تصویری که تو ذهن من مونده اینه که اون در باز شد برای من و من یه باغ خیلی خوشگلی رو دیدم. یه باغ سرسبز پر از مثلا درختای میوه تازه، خیلی قشنگ بود. مثلا یه طرفش هم یه سری تصویر میدیدم، تصویر نه، یه سری نمیدونم چی بگم، سبز و سفید بودن، ولی نمیدونم آدم بگم چی بگم، روح بگم چی بگم، نمیدونم چی بگم، ولی یه تصویری ازشون میدیدم که چهره نداشتن. چهره ندارن؟ نه چهره نداشتن. دست و پا چطور؟ دست و پا هم نداشتن. یه چیز فقط حاله. نورانی بود که سفید و سبز بودن، یه همچین چیزی. این سمت وایساده بودن، بعد این سمت هم درختا بودن. یه حاله های سبز و سفیدی که چه احساسی داشتید به اینا؟ موجود گیاهن؟ نه انسانن؟ دیدین تو کتابای داستان میخوان اماما رو نشون بدن، مثلا یه دونه لباس سبز میکشن، مثلا یه دونه چهره نورانی زرد میذارن، یه همچین تصویری. خب یعنی اینا لباس داشتن؟ حالت یه پارچه سفید دیدین بیندازی؟ یه پارچه سفید روی یه چیزی که مشخص برای من نبود که یک پوشش سفید با یک چهره حاله مانند. حالا نور سفید، نور سبز؟ نور دور صورتشون بودا. نور دور صورت یا سفیده یا سبزه؟ آره. این گوشه وایساده بودن. چه تعداد؟ تعدادش مشخص نیست، تو ذهنم نیست. زیاد کم؟ آره. یه حالت یه صف مانندی بود دیگه. یه صفی. آره. من بیشتر حواسم به میوه ها بود. کلا داشتم نگاهم به اون بود، چون من کلا عاشق میوه سیبم. یعنی هر جا که باشه، از هر میوه‌ای که بگذرم از سیب نمیگذرم. کلا اصلا پر درخت میوه بود. یه جنگلی بود که پر از درختای میوه، حالا سیب و نمیدونم گلابی، همه چی. بعد دستم هم که دراز کردم سیب، یه دونه سیب بکنم بردارم، چون اولین درختی که اونجا بود یه درخت سیب بود. و من دستم به هم گفتن نه. یکی انگار دست منو گرفت کشید عقب، به هم گفتن نه، فقط نگاه کن، تو نباید از این میوه ها برداری. یه چیزی همون دست منو کشید عقب و گفتن اصلا دست نزن به این میوه ها، فقط نگاهشون کن. ما این در رو باز کردیم، تو لذت ببر، تماشا کن. من اصلا نمیتونستم حرف بزنم اون لحظه. ناراحت شدین؟ آره، حس خیلی بدی به هم دست داد که چرا نذاشتن من همچین کاری رو بکنم. بعد اون دره که باز شد یه حس خوبی به من داد، خیلی خوشحال شدم. ولی خب بعدش اون حرکتی که مثلا من اومدم اینجوری دستم بلند کنم سیب رو بردارم نذاشتن، اون ناراحتم کرد که چرا نباید بردارم و نمیتونستم صحبت کنم، برخلاف جاهای دیگه که قشنگ داشتم حرف میزدم، مثلا توی قایق. آره بهشون میگفتم، اینجا نمیتونستم بهشون بگم، فقط نگاه میکردم. اون در باز بود، من داشتم همینجوری نگاه میکردم. الانم میبینم چهره پر از غصه شد. اصلا آرامش یه حس خیلی خوبی بهم میداد. به خاطر همین اصلا بیخیال بقیه کارهایی که داشتم میشدم تو آب، همینجوری وایساده بودم فقط نگاش میکردم. نگاه اون طرف در. اصلا یه لحظه، ولی خب خیلی بد بود برام. تنها چیزی که یادمه همینه. بعدش دیگه اتفاقی که افتاد، چیزی که یادم میاد اینه که اون آقا پسر افتاد، یعنی شیرجه زد توی آب و مستقیم اومد منو روی دستاش گرفت آورد بیرون. منو همونجا کنار 33 پل، همون جایی که، یعنی اونجا که نه، من اینجا وایساده بودم، اینجایی که افتادم توی آب، من یه پایین ترش بودم، یه کانکسی اونجا بود، منو اونجا گذاشتن، آمبولانس اومد. این شیرجه رو دنبال کنیم. زینب دم اون درگاه چی بگیم؟ باغ؟ چی دوست دارید بگیم کلمه؟ اونجا چی بگیم بهش؟ باغ بهشت بود واقعا. باغ بهشت. زینب درب باغ بهشت رو کاش واقعا همیشه کودک بمونیم. کودکان و در برخی از گزارش‌ها افرادی که اختلال ذهنی دارن، اینها خیلی خوب و راحت و بیشتر میبینن
اون چی رو که حق ما و سهم ماست میبینن. خب این کودک 9 ساله درب باغ بهشت ایستاده، فارغ و بیخبر از بیرون آب، محو تماشای اون سمت درگاه. بسیار خوب. الان که این فرد میخواد شیرجه بزنه، زینب هایی که میتونن او رو ببینن، میخوام ببینم چند تاشون میتونن. زینب کنار پایه پل میبینه شیرجه رو؟ آره. زینبی که کنار خود اون فرد آوازخوان هست که خب حتما میبینه. زینب درون قایق؟ بله. زینب بالای سر؟ بله. پس 4 زینب دیدن که این جوان شیرجه زد به سمت جسم و هم او رو میبینن و هم این جسم و کل شیرجه رو دنبال میکنن. برای همه اینها آب زلال بود. بله. مسیر حرکت زیر آب رو میدیدن، توی یه خط مستقیم حرکت کرد. درسته. از چند ماه پیش در اینترنت در صفحه شخصی خودم تلاش کردم که این جوانی رو که در حدود سال 82 حوالی فصل بهار شیرجه زده و حتی اون افرادی که در قایق بودن اینها رو پیدا کنیم. خب اطلاع رسانی کردم، تعدادی افراد تماس گرفتن، مربوط به سالهای قبل یا بعد بود که میگفتن بله ما دختری رو با همین سن و سال نجات دادیم. خواهش میکنم کسانی که فکر میکنن همون فرد باشن، همون فردی که شیرجه زده یا همون کسانی که در قایق بودن، با نشانی برنامه که زیرنویسش رو میبینید در همین تصویر تماس بگیرید لطفاً با ما، انشاءالله که همدیگر رو پیدا کنیم و با شما هم گفتگو کنیم درباره خاطره‌ای که امشب شنیدیم. نفسی تازه کنیم و برگردیم. وقتی که شیرجه زد زیر آب و زینب رو، جسم زینب رو گرفت، از این لحظه به بعد چه اتفاقی افتاد؟ فقط دیگه الان داشتم میدیدم که منو داره میاره سمت بیرون، یعنی هیچ چیز دیگه رو من نمیدیدم. از لحظه حتی اون که راه سبزی هم که برام باز شده بود بسته شد. راه بسته شد یا اون زینب زیر آب دیگه نبود؟ نه بود. زینب بود. فقط این بسته شد. آره. همزمان با اینکه جسم منو از آورد آب روی خارج آب. شد. آره. منو آورد روی آب، کلا اون راه بسته شد. زینب زیر آب، حالا بگیم زینب آبی. زینب آبی جلوی اون درگاه سبز همچنان هست، درگاه نیست یا بسته شد؟ بسته شد یا ناپدید؟ نه بسته شد. بود. در بسته شد. خب بعد این زینب آبی ایستاده جلوی در بسته نگاه میکنه، همین قصه میخوره و قصه میخوره که این در بسته شد. من بیشتر ناراحت این بودم که چرا، دلیلش رو میخواستم پیدا کنم. چرا چی؟ چرا نگذاشتن برم، نگذاشتن بکنم و چرا در بسته شد؟ آره، این چون داشتم لذت میبردم واقعا. من بیشتر وایستاده بودم نگاه این. ولی خب لحظه اصلی که جدا شد برمیگرده به موقعی که منو آورد گذاشت کنار اون کانکس و اورژانسی که اومده بود احیا رو شروع کرد. من داشتم یه کانکس می‌دیدم. کنار زاینده روده. آره. این جوان بدن رو آورد گذاشت کنار کانکس، هنوز اون زینب زیر آب جلوی در بسته واسطاده. دقیقاً. هر موقع اون قطع شد بگید، روایت بفرمایید. ولی من میخوام بدونم این نگاه ها، این نقاط مختلف حضور زینب و اون زینب زیر آب بالاخره کی اینا تمام میشن؟ اگر همزمان هست خودتون بفرمایید، اگه دونه دونه هست خودتون بفرمایید. روایت رو ادامه بدید و بفرمایید کی کدوم قطع میشه. چیزی که تو ذهن من مونده اینه که منو اینجوری گرفته بود، آورد و گذاشت. حالا اون پرستارای اورژانس اومدن و یکیشون شروع کرد به احیا کردن. من لحظه‌ای که آب از دهنم ریخت بیرون، اون راه سبز بسته شد. راه درگاه بسته شد؟ آره دقیقاً. راه سبزی که باز شده بود، در سطح صاف، در که بسته بود. حالا راه سبز هم جمع شد رفت کلا. خب زینب کجا؟ زینبی که دم در بود اونم کلا همه چی رفت. همه چیز. زینب آبی اینجا تمام میشه با راهش و درگاه و همه چیز. خیلی خوب. زینبای دیگه کنار پل همه رفتن. همه رفتن.
ولی چیزی که تو ذهن من موند یه چیز دیگه، این که موقعی که من حالم خوب شد تصویر اون آقا پسره تو ذهنمه که اومده بود. من هنوز درست حسابی به هوش نیامده بودم. منو آورده بودن چون لباسام خیس بود، همه لباسام مثلا در بودن، یه پتو دورم بود. این آقا پسر بنده خدا دور زاینده رود راه میرفت تا لباساش خوش بشه. من داشتم میدیدم که داره قدم میزنه، نمیدونم چرا. هیچ جای دیگه هیچ دیدی نداشتم ولی خب به تمام اون زینب‌ها، زینب قایق، زینب آسمان، زینب آبی، زینب پایه پل، زینب بالای پل، همه قطع شده. فقط یه زینب از درون حدقه یه چشمان جسم داره نگاه میکنه به آسمان و داره آب بالا میاره. آره، اما اون جوان رو میبینه، چطور میبینه نمیدونه. آره، حتی من یادمه هنوزم که هنوزه مثلا به خانواده‌م این موقعی حرف میشه میگم یادمه اون آقا به سر اومد بهتونم برگشت گفت به شوهرم من فکر میکنم، گفتش که اون خانومه حالش خوبه، دختر بچه‌تون میشه بیام ببینمش مثلا نزدیک، که گفتن نه شرایطش خوب نیست نمیتونی ببینیش. بعد رفت. اینکه اون حوالی میچرخید تا لباساش خشک بشه از دید معمولی چشم دورتر بود. نمیدونم اینو واقعا مطمئن نیست. آره اینو مطمئن نیستم بسیار. که بگم در موردش، ولی تو ذهنم مونده ازش. و این کل تجربه شما شد و از شما نپذیرفتن، بزرگترها باور نکردن تا زمانی که مادر شما تجربه گر شدن. دقیقاً. حتی یادمه 6-7 سال پیش پدر بزرگ من 2 ماه تولد حضرت معصومه بود، رفتش توی کما. بعد 2 ماه توی کما بودن که روز تاسوعا فوت کردن. بعد میرفتم بهش سر میزدم، خب من میدونستم همچین چیزی هست چون خودم تجربه کرده بودم. نمیتونستم به کسی بگم که الان اون داره ما رو میبینه، مثلا روحش جداه، درسته جسمش روی این تخته، شما فکر میکنین داره اذیت میشه ولی اذیت نمیشه. مدت کما. آره من میرفتم اونجا باش حرف میزدم. اینو هیچ جا نگفتم، اولین باره همینجا دارم میگمش، چون هیچ کسی نمیتونه متوجه این حس بشه. همه قصه میخوردن، همه ناراحت بودن، ولی من اصلا نمیتونستم این کار بکنم، بگم که من ناراحتم و اینا، و نمیشد براشون بگی چون باور نمیکردن. مادر تجربه نزدیک به مرگ خودشون رو که باعث شد بعد از سالها تجربه شما رو باور کنن برای بنده تعریف کردن، ولی راضی نشدن جلوی دوربین ما بیان. اول راضی شدن بعد پشیمان شدن. الان راضی شدن؟ نمیدونم، من باش صحبت نکردم. خب تا این لحظه که ما داریم گفتگو میکنیم هنوز اطمینان ندارم که مادر ایشون حاضر بشن که تجربه خودشون رو که یک تجربه استاندارد و معمول هم هست بیان کنن. فعلا نفسی تازه کنیم و شاید بعد از این نفس تازه برگردیم به همین جا، شاید بریم تجربه ایشون رو بشنویم و برگردیم. اما من در این لحظه نمیدونم به تجربه خواهیم رفت یا به استدیو باز خواهیم گشت. پرواز کنیم، نفسی تازه و برگردیم. در رابطه با اینکه زینب مثلا تعریف میکرد که این اتفاقا رو دیده بوده و من مادر باور نداشتم، برای من چند سال پیش چنین اتفاقی افتاد. در یه سانحه‌ای که با موتور سوار بودیم با همسرم تو خیابون که می اومدیم، من یه لحظه فقط ماشینی که اومد رد شه بگه چادرتون خانم، تا اومدم اصلا بیام به خودم فقط یه آن دیدم کف خیابون هستم، هیچ چیز دیگه متوجه نشدم. اون لحظه که با خانومم داشتیم تو خیابون میرفتیم، یک لحظه یه وسیله اومد به ما بگه خانم چادر تو. من دیدم خانوم خوردیم زمین و صدای ترمز کشیدن موتور باعث شد خانومم من پس کله بخوره زمین. برعکس جایی خورده و زمین که پر شیشه بود. اصلا من باور نمی کردم که این صحنه تصادف خانم من زنده بمونه. تا بیان و برسونن منو به بیمارستان و آمبولانس بیاد و هرچی اینا، من هیچی متوجه نشده بودم. توی بیمارستان طوری بود که
وقتی من بیهوش بودم و داشتن سر من رو جراحی میکردن، یک لحظه یعنی فقط چنین چیزی رو دیدم که این روح از بدن جداه و من حالت بالا هستم و اون بالا حالا اموات خودم، مخصوصا پدرم، مادرم، مادر بزرگ، این همه هستن کلن اومدن و انگاری که حالا یه خنده یه چیزی و اینو واقعا اصلا حسش کردم که من اون بالاه در کنار اینا هستم. گفت روح من از من جدا بوده. بیبی‌ها دیدم، پدرمو دیدم، مادرمو دیدم، مادر بزرگمو به قول بچه‌ها دیدم، مادر بزرگ خودشو دیده بود، همه بستگان رو دیده. همین که این بالا یعنی بودم، از اون بالا انگاری که پایین مثل یه چیزی رو داشتم میدیدم، حالا دارن سر خودم اون بخیه میکنن و این وسط همسرم که تو سر خودش زد وای خاک به سرم، بدبخت شدم، زنم از دستم رفت. همین که گفت فقط پرستار داد شوهرشو بگیرین، اصلا افتاد. حالم بد شد، حالت ضعف گرفتم، خوردم زمین، گفتم مرد دیگه. اون خونریزی که از سر کرد، از پس کله کرد و ریخ پایین، من گفتم خانم مرده. یه جنازه آوردم دیگه، دستم به جای بند نمید. حالا منم انگاری که دارم میخندم ولی اصلا نمیتونم بهشون حرفی بزنم و بگم که بابا من اینجام، چیزی نیستش و خیلی قشنگ. بعد حالا اینجا که بودم و اینکه پس افتاد، یخ کرد، رنگش رفت و اینا داشتن میگفتن عجله کنین، زودتر بخیه بزنین، نمیدونم این کار و اینا، همین حرفا رو که میزدن، یه لحظه فقط دوباره همین این تو ذهن خودم اومد، خدایا کمکم کن، اگر کاریم کردم ببخش، من برگردم. 2 دخترم گناه دارن تنها. ببین همینه که گفتم، فقط یا آن گفت یخ، آره یخ داره میکنه، انگار یه حالتی داره میاد، یه چنین چیزی. بعد از این تو اتاق وقتی بودم من بیهوش که اومدن دیدم گردن بسته است، سر بسته است. آوردیمش خونه، مدتی گذشت تا دست میذاشتیم به سر خانم حالش بد میشه. میگفت آقا تو سر من یه شیشه هست، یه چیزی هست. گفتم آقا دروغ میگی تو، بابا الکیه. گفت بابا تو سر من دست میذاشتیم خدا وکیلی از حال میرفت، بس اینجای سرش زمانی که دست میذاشتم از حال میرفت. بهشون میگفتم به آقامون که بابا تو سر من یه چیز هنوز مونده، اسم اول نمی آوردم، چون اگر گفتم مثلا حالا شیشه یا چیزی شک همینجوریش قبول نمیکرد. شیشه هم که میگفت نه مگه تو خبر داری. تا اینکه بعد از 1 ماه واقعا حال من بد میشد، مخصوصا شبا که میخواستم بخوابم. وقتی بردنم بیمارستان، وقتی دوباره اسکن کردن، عکس گرفتن، مشکوک شدن و سر رو دوباره باز کردن، این شیشه رو در آوردن و به آقامون نشون داده بودن که بنده خدا خانومتون راست میگفته، خوبه این تکون نخورده، از بین نرفته، این خودش معجزه است. اومد خودش خندید گفت زن راست میگفتی ها. من برگشتم بهش گفتم وقتی من بهت گفتم تو باور نکردی. یعنی وقتی که جسم من بیهوش بود توی بیمارستان و داشتن حالا شستشو میدادن، بخیه میکردن، هرچی، من اون بالا روحم داشت میدید، خودم دیدم، متوجه شدم که چیزی جا مونده. بعد که به هوش اومدم بهشون میگفتم، جایگاه هم میگفتم فلان چیزه، اما اونا میخندیدن و باور نمیکردن. اون لحظه ما باور من بیشتر شد که خانم من اونور خبری داره، دیده، ولی من نوعی باور نداشتم که داره تعریف میکنه. من گفتم دروغه و این صحنه پیش اومد و با اتاق عمل کشیده شد و دوباره سر شکافتم یه تیکه رو و یه تیکه شیشه از سرش در آوردن و فهمیدم که تو سرش بوده و من گفتم شاید دروغه. وقتی زینب اینا رو تعریف کرد، الان متوجه میشم این بچه‌م هم الهی بگردم راست میگفته، پس اینو میدیده، اینو متوجه شده ولی نمیتونسته بگه. خانم حیدریان، این تجربه چه تأثیری در نگرش های شما داشته در طول 19 سال گذشته؟ ترس مرگم کم شده. ترس از مرگ؟ آره. تأثیری برای این گذاشته که ترس از کار اشتباه انجام دادن یا علاقه به کار درست رو بیشتر انجام دادن؟ 100% اینجوری هست، چون یه حسایی رو تجربه میکنی. درست سنم کم بود، مثلا حالا 9 سالم بوده، چیزی زیاد از اینا متوجه نمیشدم،
ولی خب یه سری چیزا انگار که میاد توی وجودت، یا همین کار خوب انجام دادنه، اینکه بخوای حس خوب به بقیه بدی، یا اگر که نیاز هست کمکشون کنی. اینکه یکی استرس داره بابت عزیزش، بابت مرگش، نمیدونم بابت اتفاقایی که افتاده، اینکه بخوای باش حرف بزنی، آرومش کنی. من جدیداً به این نتیجه رسیدم، اینکه برم بگم. شاید تا قبل از این اصلا نمیخواستم هیچ واکنشی نشون بدم، میترسیدم از قضاوت کردن، اینکه بقیه بگن که مثلا قضاوت شدن. آره، بقیه قضاوت هم کنن، بگن که نگاه کن میخواد مثلا الکی از این حرفا بزنه، بگه منم بلدم، یه چیزی بگه. ولی الان نه، الان یه چند سالیه کلا جوری شده که اگر کسی یه نفرش حالا یه عزیزیش از دست بده، یعنی که یه اتفاقی براش بیفته، تا آرومش نکنم ولش نمیکنم. یعنی شده ساعتها برم بشینم پیشش، شب تا صبح بشینم پیشش، براش میگم، از خودم میگم، از آرامشی که الان اون داره میگم، و اینکه کنارشه، داره میبینتش، حسش میکنه، یعنی رفتارش چقدر اذیتش میکنه میگم. چون خودم تجربه کردم، من تصویر پدرم رو اصلا نمیتونم فراموش کنم. لحظه‌ای که من زیر آب بودم، من یکم بیشتر وابسته پدرمم، بعد اصلا نمیتونم، خیلی اذیتم میکنه. اینو به همه میگم. بسیار عالی. ما مقایسه میکنیم به کمک تجربه‌گران مهمان برنامه اینجا را و آنجا. اینکه شما در جسم هستید چگونه تجربه میکنید، محیط پیرامون رو، و اونجا چه تجربه‌ای داشتید. 15 پرسش داریم. اگر آمادگی دارید بریم برای این مقایسه. نفسی تازه کنیم و برگردیم برای مقایسه اینجا و آنجا. سرکار خانم حیدریان، مقایسه اینجا عالم داخل جسم و آنجا بیرون از عالم جسمانی. هر پرسشی رو با 2 عدد پاسخ بدید. 1% برای اینجا، 1% برای آنجا. اولین مورد میزان واقعی بودن. میخوایم بدونیم تجربه شما چقدر واقعی بوده. این عالم چند درصد نسبت به اون عالم واقعیه و اونجا نسبت به اینجا؟ اینو بگم اولش، اینکه هیچ موقع نمیشه اونجا با اینجا رو مقایسه کنی. اصلا نمیشه عددی بگی. انقدری که من داشتم اونجا لذت میبردم، شاید الان بعد از این 19 سالی که برام گذشته لذتی نبرده باشم به اون اندازه. یعنی بعد از اون تجربه تا الان 19 سال گذشته و شما هیچ وقت چنان لذتی رو تجربه نکردید؟ نه، شاید من درصدی یه عددی به شما بگم، ولی هیچ کدوم اینا درست نیست. بسیار خوب. با قبول این توضیح شما فرض کنیم که اجباره دیگه. حالا ناگزیر باید یک عددی بگیم که ما خراسی‌ها میگن سرمو بشکن رسممو نشکن. رسم برنامه است دیگه. خب میزان واقعی بودن اینجا و آنجا به اجبار یه 2 تا رقم به ما بدید. 20 به بی نهایت. 20 به بی نهایت. میزان آرامش اینجا و آنجا. اینجا که اصلا آرامشی وجود نداره. یعنی چند؟ 0. 0. آنجا؟ فوق بی نهایت. وسعت دسترسی. وسعت دسترسی یعنی الان شما اینجا روی زمین. اینو من تو تجربه‌ام داشتم دیگه، همزمان داشتم بله میچرخیدم کامل. بله. یعنی قشنگ میتونستم ذهنا رو بخونم، نگاه کنم همه جا و همه حتی جا پشت بودن. سر. آره دقیقاً. پشت سر؟ یعنی منظورم آره دیگه، میگم پشت که پدرم وایساده بود، من جلو وایساده بودم دیگه، پشت سرم بود. پشت سر رو همزمان میدیدید و جلو رو؟ من اینجا فراموش بودم. کردین بگین. فراموش کردید. پس شما دور تا دور رو میدیدین. آره، نگاه جوریه که میبینی اطرافتو کامل.
هر کدوم از اون نگاهایی که گفتید، اون نگاه پنجگانه، اون 4 تای بیرون از آب، هر کدوم دور تا دور رو میدید. دقیقاً. یعنی مثلا چشم یه جای مستقیم رو نمیدید، هم پشت سر میدیدم، بغل رو میدیدم، چون در آن موقعی که داشتم نگاه میکردم چه اتفاقی داره میفته. نقطه نگاه شما تا سطح آب یا زمین که دوستاتون بودن چقدر بود؟ چه فاصله ای بود؟ شاید بگم نزدیک حدود 10-12. حالا دقیق نمیتونم بگم، ولی به مقیاسش از اینجا میگم که این دید من دید مستقیم نبود که یه نقطه رو ببینه، چون در حین این که داشتم مثلا میدیدم که دوستانم پریدن داخل آب، بعد انگار که پشت سرم مثلا اون پل شریعتیه رو میدیدم که چه ارتفاعی دارم، یعنی من چقدر فاصله بین سطح آب و تا زیر اون پل دارم. خب وسعت دسترسی اینجا در مقابل اونجا؟ این هم میشه 10 به 100 بگیری بی‌نها. آره 10 به 100، یعنی دسترسی اونجا 10 برابر اینجا بود. من کلا میگم اصلا نمیتونم درصد بگم، همون بی‌نهایت رو میگم. بی‌نهایت. قدرت و توانمندی که اینجا در خودتون احساس میکنید و آنجا در آن تجربه. احساس میکنم توانمندی من اونجا کمتر بود. اونجا؟ چون اگر که احساسی که دارم نسبت به اون لحظه که گفتم میخواستم اون سیب رو بکنم، بله. به هم اجازه ای ندادن. بله. خب این برمیگرده به همون توانمندی دیگه، بر نمیگرده؟ اگر من میتونستم، از خودم یه قدرتی داشتم، میتونستم اون رو بکنم یا اینکه برم اونجا، پس به هم اجازه ای نمیدادن. یعنی اینکه اونا باید به هم اجازه بدن که من چی کار کنم چی کار نکنم. خب با این توصیف اینجا 100% دست خودته. اینجا 100%. شما، من راجع به قدرت و توانمندی ها پرسیدم، شما راجع به اختیار پاسخ دادید. بسیار خوب. اختیار اینجا 100، اونجا 0. قدرت دیداری، بینایی شما بی‌نهایت اونجا بی‌نهایت، اینجا 10. 10. شنیدار اینجا و آنجا، یک رقم 10 به بی‌نهایت. 10. اینجا 10، آنجا بی‌نهایت. آره. بویایی تجربه کردیم؟ نه. مبهم. چشایی تجربه کردیم؟ نه. نگذاشتن اون سیب نذاشتن سیب رو بچشم. بچشم. قدرت لامسه؟ نه. ترس اونجا 0. اونجا 0. اینجا بی‌نهایته. من واقعا از اینجا بیشتر میترسم. بی‌نهایت. آره. احساس زندگی و حیات، اینجا 20% فکر میکنم زندم، ولی اونجا نسبت به حس و حالی که داشتم اونم بی‌نهایت بود. زندگی کردم. بی‌نهایت. احساس حیات و زندگی در موجودات. میتونم 50-50 بگم اینو. بله. قدرت یادآوری و حافظه، اونجا تجربه کردیم؟ چیزی رو به یاد بیاریم؟ نه. مبهم. سبکی و رهایی، سبکی و رهاییم 20 به بی‌نهایت. اینجا 20% سبکی، آنجا بی‌نهایت. و خستگی و سنگینی چه درصدی میدیم؟ اینجا 100. خستگی اینجا 100، اونجا 0. 0. سرکار خانم حیدریان، خیلی خوش آمدید زنده باشید. و زحمت کشیدید. انشاءالله که زحمت‌های شما رحمت‌های خدا برای شما، از اینکه سر قرار حاضر شدید و تجربه خودتون رو با ما به اشتراک گذاشتید. ممنون از شما که دعوت کردید و سپاسگزار از خدا هستم. اجازه میخوام قرار دیگری تنظیم کنیم با بینندگان بیناضمیر برنامه و همینطور حضرت عالی، و اون اینکه به گونه‌ای زیست کنیم که وقتی به خانه اصلی میرسیم، زیباترین درها، سبزترین درگاه‌ها به روی ما باز باشه و هیچ دری که آن سوی او باغ است و سرسبزی و نور به روی ما بسته نباشه. ما رو راه بدن و آزاد باشیم برای به دست گرفتن
شاخساران زیباترین درخت‌های خداوند، همون درخت‌هایی، همون در و درگاه‌هایی که برای ما آفریدن، به گونه‌ای زندگی کنیم که در اونجا بتونیم گرد هم بیایم. قرارمان برقرار و بیقراریم تا وقت قرار.